به تازگی شاهدخت نور پهلوی در گفتگویی با لیسا دفتری فاش کرد که عوامل جمهوری اسلامی با ظاهر و نقاب طرفداران پادشاهی به پدرش نزدیک شدن و این خطر هر روز بیشتر از گذشته به خانواده‌شون نزدیک میشه. او در ادامه صحبت‌هایی نگران کننده در مورد وضعیت شاهزاده رضا پهلوی مطرح کرد. شاه دختنور ابتدا به مادربزرگ شهبانو فرح اشاره کرد و گفت همیشه به من یاد داده که زندگی باید در خدمت هدفی فراتر از خود انسان باشه. مادربزرگم با فقدانهای سنگینی روبرو شده. از دست دادن فرزندانش، همسرش و حتی کشورش. اما با وجود همه این دردها با وقار ایستاده. احساس می‌کنم او مانند ستونی از قدرت است که روح واقعی ایران را نمایندگی می‌کند. دیدن نحوه مواجهه‌اش با این سختی‌ها همیشه برای من الهام بخش بوده. او در ادامه گفت پدرم نیز همین مسیر را انتخاب کرد. ایران رو ترک کرد و میتونست هر نوع زندگی دیگه‌ای که می‌خواست برای خودش بسازه. اما با وجود تهدیدهایی که جانش را نشانه گرفته بودند، تصمیم گرفت بایسته و برای آزادی مردمی که در کشورش مونده بودند تلاش کنه. به همین دلیل این حس مسئولیت همیشه در وجود من بوده و در چنین فضایی بزرگ شدم. قصد دارم این میراث رو زنده نگه دارم. شاه دختنور افزود که اطرافیان بارها از او خواستند که زندگی خصوصیش را داشته باشد. اما سالهاست که زندگی خانواده‌اش زیر ذره‌بین است. او گفت به راحتی می توانستیم از سیاست فاصله بگیریم و فشاری را تحمل نکنیم. همیشه کار کردم و درس خواندم و از پدر و مادرم یاد گرفتم این مسائل را از هم جدا نگه دارم. همه می دانند چقدر به پدرم و مادر بزرگم نزدیک هستم. آنها اسطوره‌های من در قدرت و ایستادگی‌اند. او گفت از مادر بزرگم درباره ایرانی که بوده و ایرانی که می توانست باشد آموختم. بعد از اعتراضات مهسا امینی احساس نزدیکی عمیقی با جوانان داخل ایران پیدا کردم. هر جوان ایرانی میتونست مثل من در آزادی زندگی کنه. اونا برای من مثل خواهران و برادرانم هستن و شجاعتشون رو عمیقاً تحسین میکنم. جوانان حق آزادی دارن. آزادی که برای من در اینجا عادی است. باورم نمی شود برای ساده ترین حقوق باید در ایران جنگید. شاه دختنور با خاطرات شهبانو فرح بزرگ شده. اشک‌های مادر بزرگم را دیدم. هرچند سختی‌های زندگیش را با احتیاط برایم تعریف می‌کرد. همیشه از سفرهایش به شهرها و فرهنگ‌های مختلف ایران می‌گوید. وقتی پدرم از خاطراتش صحبت می‌کند، غم در چهره‌اش می‌نشیند. شاهزاده رضا مانند پادشاه فقید، عاشق طبیعت و محیط زیست است. او از تفریحاتی مانند اسکی روی آب در ایران گفته، چیزهایی که امروز دیگر وجود ندارند. پدرم می‌داند کشوری که روزی مجبور به ترک آن شد، دیگر آن کشور سابق نیست و این واقعاً دردناک است. او تأکید کرد چون در خانواده سلطنتی بزرگ شده، همیشه احساس خطر داشته، به ویژه به دلیل فعالیت‌های پدرش. جمهوری اسلامی قصد حذف پدرم را دارد و تهدیدهای آنلاین هر روز بیشتر می‌شود. با این حال پدرم می‌گوید این فشارها حتی ذره‌ای از رنجی که مردم داخل ایران تحمل می‌کنند نیست. او به من می‌گوید نور، تو هیچ تفاوتی با دخترانی که هر روز به خاطر حجاب با باتوم و گلوله روبرو می‌شوند نداری. ما یاد گرفته‌ایم با این تهدیدها کنار بیاییم. اما ترسناکترین بخش ماجرا این است که ماموران جمهوری اسلامی خود را به جای طرفداران پادشاهی جا می‌زنند و به پدرم نزدیک می‌شوند و باعث اختلاف و دودستگی می‌شوند. اخیراً متوجه شدم فردی با نام من صفحه‌ای ساخته و به بهانه محیط زیست از مردم درخواست پول کرده. از مردم میخوام فقط صفحات رسمی ما رو دنبال کنن. حتی به پدرم حمله کردن و پرسیدن پولها چه شده. حساب مردم از رژیم جداست. مردم با جمهوری اسلامی در جنگ هستند.
شاه دختنور گفت مردم ایران از مظلومترین ملت‌ها هستن و این رژیم بدون سرکوب از مردم میترسه. او گفت جایی که من زندگی میکنم آزادی بیان وجود داره. میتونیم هر کسی رو دوست داشته باشیم. زنها میتونن هر شغلی که بخوان داشته باشن و هر سبک زندگی رو انتخاب کنن. اما جمهوری اسلامی حتی برای حیوانات هم قوانین سختگیرانه وضع کرده. او گفت گاهی به من حمله می شود. اما با خودم می گویم کار اشتباهی انجام نمی دهم. من فقط از حقوق مردم کشورم و ایران دفاع می کنم. تلاش می کنم تا روز آزادی ایران صدای آزادی مردم باشم. همیشه به گفته مادر بزرگم ایمان دارم که نور بر تاریکی پیروز خواهد شد. روحیه‌تان را حفظ کنید. میدانم سختی ها زیاد است. شاید نتوانم خودم را کاملا جای شما بگذارم، اما یکی از مهمترین مبارزه ها از دست ندادن امید است. همبسته و متحد باشید. این وضعیت ماندگار نخواهد بود. ایران بارها مورد هجوم قرار گرفته، اما همیشه پایدار مانده و باز هم خواهد ماند. ایران از خاکستر خود دوباره برخواهد خاست. در پایان از شاه دختنور پرسیده شد آیا لحظه‌ای خواسته از این فشارها فاصله بگیرد و زندگی شخصیش را ادامه دهد؟ او پاسخ داد هرگز. امروز بیش از همیشه به ایران وابسته‌ام و تا آزادی کشورم تسلیم نخواهم شد. الگوهای من در زندگی مادر بزرگم و پدرم هستند. از مردم ایران می‌خواهم دیدگاه‌هایشان را با احترام بیان کنند. سکوت افراد تحصیل کرده از سر ناامیدی نگران کننده است. هر فردی می‌تواند در عبور از این شرایط نقش موثری داشته باشد. ممنون که با لایک و کامنت از کانال ما حمایت می‌کنید. اگه هنوز عضو نشدین، از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا اولین نفر از ویدیوهای جدید با خبر بشین.